در تو دیدم آنچه لازم بود دید، وان شنیدم آنچه می باید شنید. آن سخن گفتی که در دل داشتم، دل درون سینه ام ناگه تپید. وانهادم هرچه بودم تا به حال، شور حال تازه‌ای آمد پدید. وارهیدم از غبار عبد و جهل، با نسیمی کز کلامت می‌وزید. آنچنان مجذوب آخیزم که رب، گوییم را از ازل این آفرید. پای نهادم در جهان اختیار، تار و پود انقیاد از هم درید. ما گذر کردیم از دوران ایر، تا اتفاق و جمع یاران دلیر. یار و هم پیمان به هر دوران شدم، در صفوف ارتش کردان شدم. یار و هم پیمان به هر دوران شدم، در صفوف ارتش کردان شدم. تار و پودی نو مرا در هم تنید، تار و پودی نو مرا در هم تنید. تقدیم به بنیانگذار تنها جریان انقلابی در جهان، خالق و رهبر جهان کردی، جهان اختیار، آقای پیمان حیدری و همه یاران انقلابی در ارتش کردان.